بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي نبر قلوبنا بشعاع أنوار المحبة العلوية وجعلنا من المتمسكين بولاية المرتضوية الذي فرض الله مودته على العربية والعجمية والصلاة والسلام على مبلغ الرسالات الإلهية أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد محمد صلى الله عليه وآله القرشية ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى يوم القيامة. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. مهر تراب عالم امکان نمیدهند، مهر تراب عالم امکان نمیدهند. این گنج پربهاست من ارزان نمیدهم. گر انتخاب جنت و کویت به من دهند، کوی تو را به جنت و رضوان نمیدهند. نام تو را نزد اجانب نمیبرند، این اسم اعظم است به دیوان نمیدهند. زندگى ای خاک کربلای تو مهر نماز من، ای خاک کربلای تو
مهر نماز من این ماه را به ملک سلیمان نمیدم، جان میدهم به شوق وصال تو یا حسین. انشاءالله جواب سلام های ما رو، سلام میگن مستحبه ولی جواب واجبه دیگه، یه عمری سلام میکنی انشاءالله آقا اون لحظه جان دادن بیاد جواب سلام های ما رو بده. جان میدهم به شوق وصال تو یا حسین، تا بر سرم قدم ننهی جان نمیدهم، تا بر سرم قدم ننهی جان نمیدهم. حالا همه سلام کنیم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. قال أبو عبد الله الحسين عليه السلام إني ما خرجت أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب. صلوات در روایت امام علیه السلام می‌فرماید روز قیامت پرونده اشخاص رو باز میکنن. اول چیزی که به او نظر میکنن نماز است. فرمود اگر نماز مورد توجه بشود بعد به سایر اعمال نگاه میکنن. اگر نماز درست نباشد دیگه نگاه نمی کنن به جاهای دیگه به اعمال دیگه. خیلی مسئله مهم نیست. الصلاة عمود الدین ان قبلت قبل ما سواه. میگه خدا قبول کنه از شما، خدا انشاءالله عملت را قبول کند. یکی از شرایط قبولی اعمال همین نمازه. میخواد خدا قبول کنه، عزاداری ها رو میخواد قبول کنه، نماز. گریه بر امام حسین قبول بشه، نماز. کمک به فقرا میکنی، نماز. کار خیر میکنی، نماز. روزه میگیری، باز نماز. زیارت میری، باز نماز. ان قبلت قبل ما سواه. خدای نخواسته ان ردت رد ما سواه.
مسئله حیاتی است. در بحث واجبات رسیدیم به قرائت. در قرائت می‌فرمایند قرائت نماز باید صحیح باشه، مخارج حروف صحیحاً ادا بشه. تلفظ صحیح باشه، حروف صحیحاً ادا بشه. بعضا می‌بینی سالیان سال نماز می‌خونه همش اشتباه. ما سالهای قبل مکرر می‌رفتیم برای مراسم حج. در کاروان حج خوب وقتی برخورد می‌کردیم با حجاج، یکی از مشکلات و معضلات همین مسئله نماز بود، چون یکی از واجبات نماز طوافه. اگه نماز طواف خراب بشه، طواف خراب میشه، طواف خراب بشه، حج خراب میشه. مسئله حساسی. بعضا می‌بینید که غلط‌های مشهور و مکرر و معروف است. مثلا از باب نمونه برای شما عرض میکنم، میگن بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین. خیلی اینو اشتباه میکنن. الحمد لله ر نیست، الحمد لله لامی. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. و خیلی هم میگن مالک یوم الدین، یو با ضمه میگن یوم. من با یک عزیزی مکرر میگفتم اینها، گفتم یوم الدین و یوم. آخر گفتم آقا این گربه چی میگه؟ یوم شما اینجور بگید. گفت من چند سال دارم اینجور میگه، این زبان اصلا بر نمیگرده. یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم. خیلی میگن اهدنا الصراط با ت میگن. اهدنا از هدایت دال داره، اهدنا الصراط المستقیم میگه اهدنا الصراط. رو میبینه، عرض میشد حروف رو میبینه، دال رو میبینه، ولی عادت کردی زبان هم اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. اینا میگم ولا الضالین. ز رو ز با ریزه میگن، فرق میکنه ریزه با واد. ولا الضالین ولا الضالین نباید میگن، ولا الضالین. البته اینی که میگم در حد وسواس نرسه. مثل اون بنده خدا اومده بود تو مسجد، خیلی وسواس بود رو کلمه ولا الضالین. این گفت ولا گفت یه رندی هم پشت سرش نشسته بوده، این گفت مرض، این گفت ولا، این گفت مرض. گفت یه آقایی تو تکبیرت الاحرام وسواس شده بود، گفت الله اکبر نشد. الله اکبر هی تکبیرت الاحرام رو تکرار میکرد. دفعه آخر گفت الله اکبر شد. بسم الله الرحمن الرحیم. این شده که گفت کار خراب شد. کلمه آدمی که این در هم و وسواس زیاد کار رو بدتر خراب میکنه. الله اکبر شد، بسم الله، کار رو بدتر خراب میکنه. در حد وسواس نرسه، بی‌مبالات هم نباشیم. وسواسی نیست، با خوب بره خدا قبول میکنه. نه، خدا میگه روزی 5 مرتبه داری میخونی. بعضی این جوان آدم میگه اسماء فوتبالیستا و اسماء چی و همه رو حفظ میکنن، بعضی لغات خیلی سخت و یک حمد و یک سوره و چند تا ذکر که مکرر داره هر روز خونده میشه،
کنه خیلی سخت، نه سخت نیست. هر روزی یک کلمه رو اصلاح بکنه همش اصلاح میشه. انشاءالله خداوند ما رو به وظایفمون آشنا بگرداند و عبادات ناقابل ما را به کرمش قبول بفرماید. بازم صلوات خواهد. امام حسین علیه السلام در این عبارتی که در طلیعه منبر خوندم میفرماید من علت قیامم این بود، دیدم یک انحرافی در امت جدم هست، دیدم اون اسلامی که باید باشه نیست، اون خلقی که باید باشه نیست، اون اخلاقی که در جامعه باید حاکم باشه، حکم فرما باشه نیست. اخلاق ها اخلاق دینی نیست. من برای دنیا طلبی قیام نکردم، ولذا امام علیه السلام فرمودن مرتب خبر میدادن از شهادت خودشون، یعنی یقین داشتن مسئله را، دنبال این نبودن که حکومت به دست بگیرن همچنین که بعضی میگن. نه، میخواستن یه شوکی در این اجتماع وارد شد، یعنی به حدی شده بود که اگر این شوک وارد نمیشد، این خون مطهر ریخته نمیشد، این مردم بیدار نمیشدن. هر طرف رو که نگاه میکردی خراب. اريد ان آمر بالمعروف، اراده من اینه که امر به معروف کنم و انها عن المنکر، نهی از منکر کنم. طلب اصلاح، اصلاح فی امت جدی، اصلاح. اگر چنانچه انسان اخلاقش اخلاق الهی نباشه، رفتارش رفتار الهی نباشه، این خلاف اون میزان و ملاکی که سید الشهدا علیه السلام برای اون قیام کرده بود. اخلاق زشت گاهی میبینی حکم فرماست، از محیط خانه گرفته تا محیط اجتماع، از محیط فردی تا محیط اجتماعی. اخلاق در خانه، وضع نابسامان محیط خانواده، پدر با مادر، ببینی اخلاق اسلامی نیست، رفتار اسلامی نیست. بچه ها خوب یاد میگیرن دیگه. بچه ها محبت رو از پدر مادر رو یاد میگیرن، از عملشون، نه از سخنرانیشون. پدر مادر لازم نیست سخنرانی کنن. اگر بچه هر چی در محیط خانواده ببینه، عشق ببینه، علاقه ببینه، محبت ببینه، صداقت ببینه، راستی ببینه، درستی ببینه، تعلیم، بالاترین تعلیم، عمل پدر، عمل مادر، رفتار پدر با مادر، رفتار مادر با پدر. عاشروهن بالمعروف، قرآن فرماید معاشرت به معروف، معاشرت به معروف. وظیفه مرد چیه در محیط خانواده؟ از این اخلاق گفت من اصلا همیشه مثل با خودش هم قهره. درست نیست. خدا به پیغمبر میفرماید در قرآن علت موفقیت پیغمبر اخلاق پیغمبر و بما رحمت من الله لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب انفضوا من حولک. رحمت خداست که تو این چنین با امت رفتار میکنی، تو لین هستی و انک لعلی خلق عظیم هستی. اگر تو یک
غلیظ القلب، غلیظ الکلام، شدید بودی، لنفضوا من حولک، دور جمع نمی شدن. دور جمع شدن آمدن به طرف اسلام اخلاق بود. هم مرد نسبت به زن، هم زن نسبت به مرد. فرمود جهاد المرأة حسن التبعل، خوب شوهرداری کردن جهاد زن. پیغمبر فرمود خوب شوهرداری کن، خوب استقبال کن، محیط خانواده رو آرام نگه داره، فرزند خوب تربیت بکنه. بالاترین مقام برای زنی مقام انبیاست. بعضی خیال میکنن که اگر زن تو خانه بود این دیگه مثلا یه عنصر بی مصرفی است، حتما باید توی اداره‌ای باشه. خوبه، وقت داره به اداره هم بره، اما اصل معنا اینه، شغل انبیا رو داره، ایجاد یک محیطی آرام برای خانواده، حفظ کردن خانواده، تعلیم و تعلم افراد، تربیت کردن پسر، تربیت کردن دختر. به کار ساده ایست. نه تنها غذا پختن، لباس شستن، اینا خدا خیرشون بده، خیلی هم زحمت میکشن خانوما، خیلی باید قدردانی بکنن آقایان، ولیکن مهم تربیته و این با اخلاق میشه، با صحبت و با سخنرانی اینا نیست، با عمل. نسبت به اولاد همینطور، نسبت به جوانها، نسبت به عرض میشود که نوجوانها. اگر کسی بد اخلاقی کرد، چه مرد چه زن، این ثمرش چیه؟ یه نمونه برای شما بگم. معاذ از شهدای اسلام بود، مجروح شده بود، در مدینه آورده بودنش، در مدینه به شهادت رسید، تو معرکه نبود، تو معرکه مجروح شده بود، اومده بود، آورده بودن بدن مجروح شد، مدت ها مجروح بود، بعد شهید شد. پیغمبر آمد، مسلمین آمدن، دستور دادن که بدنشو غسل دادن، کفن کردن، حنوط کردن، کفن کردن، از خانه دادن بیرون. پیغمبر علی عضادة الباب دم چارچوب در منتظر بود، جنازه رو دادن. حضرت ردا رو برداشته بود، پای برهنه تشییعه، گاهی میرفت به میمنه، گاهی به میسره، سمت راست جنازه رو میگیریم، گاهی سمت چپ. بعد پیغمبر آمد نماز خوند. نماز که خوندن میخوان دفن کنن، پیغمبر خودش رفت تو قبر، بدن معاذ بود، پیغمبر تو قبر گذاشت، صورتش رو روی خاک گذاشت، تلقینش رو گذاشت. بعد عرض میشود که سنگ های لحد رو گذاشت، ناولنی حجرا ناولنی ترابا رطبا، گلو بده، عرض میشود که سنگ رو بده، خود حضرت با دست خودش، بعد خاکا رو ریخت. از قبل که اومد بالا، مادر معاذ اومد گفت هنیئا لک الجنه، بهشت بر تو گوارا بود. تا این جمله رو گفت پیغمبر، رو کرد به مادر معاذ بن جبل، فرمود که لا تحتمی علی الله، صبر کن، چیزی رو بر خدا الزام نکن. یا رسول الله شما تشییعش کردی، شما نماز خوندی، شما تو قبرش گذاشتی، اون معلومه که بهشتی. فرمود بله، اصابه زقطة، الان دچار فشار قبر شد. مردم تعجب کردن، یا رسول الله چطور شما اون گونه تشییع کردی، اون گونه با اون تشریفات، پای برهنه پیاده؟ فرمود جبرئیل هم در تشییع شرکت کرد، بعضی ملائکه هم آمده بودن، از
شهید مقام داره، اما یک اثر وضعی تو پروندهش هست. انه کان من اهله سوء، بد اخلاقی در خانه داشت. اون بد اخلاقی اثر وضعیش فشار قبله، فشار قبلشون داره. ولو شهید فی سبیل الله باشه. عجیبه، خیلی داستان مهم. می‌فرماید اگر کسی دچار سوء خلق بشه، گاهی بد اخلاقی تنها یه مسئله ساده اخلاقی، آدم خوب خوش اخلاق باشه، بد اخلاق باشه، نه، می‌فرماید گاهی ریشه بسیاری از گناهان بد اخلاقی. یکی از گناهان چیه؟ مثلا براتون مثال بزنم، یکی از گناهان قطع رحم، از گناهان کبیره. قطع رحم، ریشه یابی وقتی میکنید، ریشش چیه؟ ریشش بد اخلاقی. این قطع رحم، نمیدونم تا حالا دیدید آیه‌شو در قرآن، خداوند در قرآن لعنت کرده کسی که قطع رحم میکنه، جزو ملعونینه. فهل عصیتم، سوره مبارکه محمد آیه 22، فهل عصیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض و تقطعوا ارحامکم. اگر فساد فی الارض کنید و قطع ارحام کنید، اولئک الذین لعنهم الله فاصمهم و اعمی ابصارهم. گاهی بعضی بد اخلاقیان قطع را، دیگه من یه همچین برادر، دیگه من یه همچین خواهری ندارم، دیگه من یعنی چی؟ پیغمبر اکرم میفرماد ثلاثة لا یدخلون الجنه، 3 دسته هستن که اینا اهل بهشت نیستن، بهشت نمیرن. مدمن خمر، کسی که دائم الخمره، این دیگه التماس دعاست. حالا اگر موفق بشه به توبه، اگر مدمن خمر از دنیا بره بدون توبه، لا یدخلون الجنه. مؤمن و سحر، کسی که دنبال سحر و جادو بره، اینا آدمای پستی هستن، آدمای منحرفی هستن. و قاطع رحم، قاطع رحم و کنار مدمن خمرین و مؤمن سحرین گذاشت. چقدر اثر وضعی قطع رحم چی؟ اینایی که عرض میکنم از روایات. یکی کوتاهی عمر رو کوتاه میکنه، قطع رحم. تنگی روزی، روزیش کم میشه، برکت پیدا نمیکنه، برکت از روزیش برداشته میشه. نزول انواع بلاها به سرش، واسطه قطع رحم و خسران، همچنان که در مزید. برعکس اگر کسی صله رحم کنه، تنمل اموالش برکت پیدا میکنه، نمو پیدا میکنه. تدفع البلوا، بلا از او، بسیاری از بلاها یه صله رحم کرده ازش مرتفع میشه. و تیسر الحساب، روز قیامت هم حسابش آسان میگیرن. و تنسع فی الاجل، عمرش هم طولانی میشه. یک تلفن رو بردار، سلام علیکم، احوال شما، پدر، مادر، برادر، خواهر، دایی، عمه، عموت، خاله، رحم، احوال پرسی از اینها، رسیدگی به اونها، مقدمه بر دیگران، مقدمه.
محمد این عرض میشد فطریه، اگر کسی داره از فطریه که چیز واجبی است، حالا برسه به مستحبات. محمد اگر در ارحامش هست اونا مقدمن، نباید به غیر ببره بگید. بعضی قریب پسنده، صد پشت غریبه حاضر کمک کنه به عزیز خودش، به فامیل خودش. همه کارها برعکسه. پیغمبر اکرم فرمود قال الله تبارک و تعالی. اصلا چرا میگم رحیم؟ این روایت خوش کنید. پیغمبر از قول خدا نقل میکنه. خدا فرمود انا الرحمن و هذه الرحم. من رحمانم، اینام رحیم، فامیلات رحمه. شققت لها اسما من اسمی. از اسم خودم مشتق کردم رحم را، از رحمان. فمن وصلها وصلته و من قطعها قطعته. کسی وصل کند به رحم، منم با او متصل میشه. کسی قطع کند، منم باهاش قطع میکنم. این میگه چه کنم از کجاست؟ نمیدونه از کجا داره میخوره. چه کنم ها از کجا میاد؟ از این قطع رحم ها، از این بد اخلاقی ها، از این اعوجاج ها. بله عرض کردم پدر، مادر، برادر، خواهر و فرزندانشون، دایی و عرض می شود که خاله، عمو و عمه، بچه ها اینا عرض می شود رحم های انسان. همین در باب ارث هست، همونها که ارث می برن از انسان. خب چی کار کنیم حالا یه خورده از این سوء خلقا بره؟ یکی از راه ها فرمودن عبادت کن. عبادت مقداری اخلاق انسان رو صیقلی میده، روح انسان رو. یکی دیگه تدبر در قرآن. حالا مواردشو من فهرست میگم وقت نیست. یکی دیگه دعا. یه دعا از امیرالمومنین براتون بگم، عبارت خیلی عبارت عجیبی است. قال لابنه الحسن، امیرالمومنین به فرزندش امام حسن فرمود واعلم ان الذي بيده خزائن ملکوت الدنیا والآخره. پسرم اون کسی که ملکوت این عالم، دنیا و آخرت دست اوست، قد اذن لدعائک، به تو اجازه داد. اگه خدا اجازه نمیداد ما دعا کنیم چی باید میکنیم؟ فرمود ادعونی استجب لکم، دعا کنید من اجابت میکنم. او به تو اجازه داد و تکفل لاجابتک، متکفل شده تو دعا کن منم اجابت میکنم. امرک ان تسأله فیعطیک، به تو گفته سوال کن من هم به تو عطا میکنم. و هو رحیم کریم لم یجعل بینک و بینه من یحجبک عنه، حجابم قرار نداده، حاجب قرار نداده، پاسبان قرار نداده در خانهش. گفته خودت مستقیم بیا از من بخواه. و لم یلجئک الی من یشفع لک الیه، بیا خودت. ثم جعل فی یدک مفاتیح خزائنه، تمام کلیدهای خزائنش رو دست تو داده. من مسئلته فمتا شئت، هر وقت خواستی خزائن خدا رو باز کنی کلید داده دستت. کلیدش چیه؟ دعا کن. استفتحت بالدعا ابواب خزائنه. با این کلیدا یعنی با دعا باز کن خزائن خدا رو. ما چقدر وقت تنبلیم، دعا نمی‌کنیم. راه دیگه فرمود همنشین. گاهی بعضی همنشین ها هستن که سوء خلق میارن، بیچارگی برای انسان میارن. راه‌های مختلفی داره.
خدا رو قسم میدیم به حقیقت محمد و آل محمد، ما رو موفق بدارد به حسن خلق، ما رو موفق بدارد به اون چی که رضای امام زمان علیه السلام در اون چیز است. قلب مقدس اون حضرت رو از ما راضی بدارد. السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علی الحسین و علی علی بن الحسین و علی اولاد الحسین. و امشب مرسومی که در خانه یتیم امام حسن میره. امشب مجلسمون مجلس مهمی است، هم توجه امام حسین است، هم توجه امام حسن است. وقتی از فرزند او حرف میزنیم، صاحب مجلس امام حسن، امام حسین. این آزادی که اینقدر اهل معرفت بود، اینقدر عظیم القدر بود. شب عاشورا امام حسین وقتی صحبت میکرد با اصحاب فرمود برید اینا فقط منو میخوان، داستان مفصل هنامشان رو بعدها عرض میکنم. وقتی مجلس خالی از اغیار شد، اونایی که باقی موندن و گفتن ما دست از یاری تو بر نمیداریم، دیگه امتحان تمام شد، نهایی شد، همه که قبول شدن در این آزمایش، امام حسین یه پرده ای رو برداشت از مقابل چشمان فرمود فردا همه شما که اینجا تو خیمه من نشستید، همه شما شهید میشید. خبر شهادت شد. این آزادم نشسته بود، 13 سالش. شاید با خودش فکر کردی نداره در مقتل، من درز میکنم، فلزا از سوالش این احساس میشه. شاید به ذهن مبارکشون اومده بود که اینی که عموم فرمود که همه شما شهید میشید، این بزرگوار داره میگه. من که سنم کوچیک پایین 13 سالمی، منم جزو اینا هستم. فلزا سوال کرد، گفت یا عماه و انا فی من یقتل، منم جزو کشته های فردا هستم، منم شهید میشم. امام حسین میخواد یه آزمایشی کنه، میدانه یا میخواد آزمایش ما بفهمیم. فرمود که جواب نداد، جوابش با سوال جواب. فرمود کیف الموت عندک، قاسم جان مرگ نزد تو چگونه است؟ دید تو نسبت به مرگ چی؟ قال احلا من العسل، مرگ در راه تو شیرین تر از عسل است. احلا من العسل. 13 سالشه ولیکن اونقدر اوج گرفته در معرفت که مرگ در نزدش این گونه است. آمادگی واضح شد. فرمود که نعم، قال نعم، تو هم شهید میشی، ولیکن بعد ان تبلو به بلاء عظیم، بعد از اینکه به بلای عظیمی مبتلا میشی. این درد شدیدی داری. شهادت خاصی. حالا عرض میکنم که چی بود داشت. این مال شب عاشورا. روز عاشورا وقتی صدای قربت عمو رو شنیده، این آزاده اومد جلو. عمو جان به من اجازه بده، منم جان ما فدات کنم. فرمود تو یادگار برادرم، تو یادگار حسنم. نه عمو جان به تو اجازه نمیدم. اینجا دارد که این آزاده خودش انداخت رو پاهای امام حسین و جعل یقبل یدیه و رجلیه، یعنی دستای امام حسین رو میبوسید، پاهای امام حسین رو میبوسید. یه حالت عجیب. و جعلا یبکیان. چند جا داره در کربلا امام حسین 2-3 مرتبه قش کرد.
یکی از اون جاهایی که امام حسین در کربلا قش کرد اینجا بود. چه منظره‌ای بوده، چه حالی بوده. جعلا یبکیان، شروع کردن گریه کردن، حتی غشی علیهما، وقتی در امام حسین این بر افتاد قاسم. این قصه ای بود رو دل قاسم. وقتی به هوش اومد امام حسین در آغوشش گرفت، شروع کرد گریه کردن و بالاخره با اشک و با ناله اجازه گرفت از سید الشهدا. حضرت فرمود برو. آمد طرف خیمه. مادر جون من اجازه گرفتم میخوام برم، حالا عجلم داره، لباس درست نپوشیده، بندش باز بوده، بند کفشی، کفن پوشیده، با یه حالت این آزاده اومده. چطور اینا عاشقی شهادت بودن، میخواستن زود برن. آمد سوار بر اسب. مردم میگن نگاه میکنن، در مقتل نوشته نگاه کردن دیدن یه آزاده داره میاد که انا فلقت و قمر، مثل قرص ماه داره. کی قرص ماه؟ کی؟ این بچه است، این هنوز محاسن در نیاورده. بعد دیدن داره گریه. گفتن شاید این بچه است. خب این جمعیت رو دیده، لشکر رو دیده، خب از مرگ میترسه، شمشیر، نیزه، این با این حالت اومده. ولی وقتی لب به سخن و رجز خوندن که باز کرد، فهمیدن علت گریه چیه. ان تنکرونی فانا ابن الحسین نجل النبی المصطفى المؤتمن. اول خود رو معرفی کرد مردم، اگه نمیشناسید من فرزند حسنم، جدم رسول الله، جدم امیر المؤمنین، بابام امام حسنه. فهمیدن فرزند امام حسنه. اما این گریه برای چیه؟ گریه برای خودم نیست که هذا حسین کل اسیر المرتهن. اگه ببینید عشق میریزم، برای قربت عموم عشق میریزم. امشب مردم گریه میکنید، امام حسن هم شما رو دعا میکنه، هم امام حسین دعاتون میکنه، هم امام حسن. قدر بدونید قبل این مجلس امشب رو. اونایی که حاجت دادی حضرت قاسم خیلی حاجت میده ها، بگیر دامن حضرت قاسم رو امشب ها. هذا حسین کل اسیر المرتهن بین اناس لا صغب المزن. این عموم قریب مثل اسیری بین شماست، دیگه یاور نداره. اومدم عموم یاری کنم. عمر سعد روش کرد به ازرق، ازرق شامی. این مرد میگن با 1000 سوار برابر بود. گفت ازرق برو مقابلش. ازرق ناراحت شد، گفت امیر منو به جنگ یک بچه میفرستی؟ گفت ازرق اینا بچه نیستن، اینا شیر بچه های علی، نوه های علی هم. نه پسرشو فرست. گفت من پسرم میفرستم. پسر یعنی 4 تا پسر داشت. پسرش فرستاد، اولی رو قاسم به درک واصل کرد، دومی رفت کشت، سومی، چهارمی این عصبانی شد، سوار بر اسب شد. اینجا میگن رنگ امام حسین پرید، صدا زد خدایا پسر برادرم رو نگهدار. ازرق اومد مقابل قاسم. مکر و خدعه میگن همه جا بده الا میدان نبرد، مانعی نداره. این آزاده مواجه با ازرق که شد، گفت تو ازرق شامی که میگن تو هستی؟ گفت تو مرد میدان نبردی، هنوز طریقه میدان آمدن بلد نیستی. گفت چطور؟ گفت چرا تنگ اسب تو نبستی؟ هم شد که نگاه کنه، شمشیر رو آورد پایین قاسم، به درک واصلش کرد.
این نامردها دیدن یه نفر نمیتونن، احاطه کردن، ناجوان مردانه حمله کردن. یه وقت گرد و غبار بلند شد، دیدن آقا امام حسین سوار بر اسب دنبال قاسم میگرد. میان گرد و غبار دید عمر سعد ازدی رو سینه قاسم نشسته، با قاسم گلاویز. از روی اسب امام حسین خودش انداخت روی عمر سعد ازدی. همین که مشغول با این نانجیب بود، یه وقت دید صدای ناله قاسم بلند شد. عمو جان دریاب، عمو جان بدنم زیر سم اسب، آه به عجل آمد ابا عبدالله. سر قاسم و به زانو گرفت، از شدت درد داره که والغلام یفحص برجلیه علی الارض، یعنی پاشنه‌های پاش قاسم به زمین میگیره. عزیز علی عمک ان تدعو فلا یجیبک، خیلی سخته به عمود صداش بزنی کاری از دستش بر نیاد. او یجیبک فلا ینفعک، ای بنای کاخ عشقت بی خلل. مرگ شیرین تر به کامد از عسل، گشته از زخم فزون بانگ تو کم. یا عسل چسبانده لبهایت به هم. نمیتونه صحبت کنه از شدت درد. قاسم من نگویم، گفتگو کن با عمو، لب گشا یک بار و یک عمو بگو. یک عمو برگوی و دل شادم نما، زین غم و زین غصه آزادم نما. باطن یک نوجوان این کین چرا، بهر یک گل این همه گلچین چرا. همه نگاه میکنن آقا با بدن قاسم چه میکنه. دیدن بدن قاسم رو دستگیر والد خیمه حرب شد، خم شد بدن قاسم و کنار بدن علی اکبر. این بدن از برگ گل نازکتر است، همچو اکبر جان من این پیکر. قاسم جان